سلام میکنم خدمت تک تک شما عزیزان. چند وقت براتون وایس نذاشتم، دلم برای تک تکتون تنگ شده بود. حتما منتظر فرصت مناسبی بودم که بتونم براتون وایس ضبط کنم و یه سری نکاتی که حس کردم این روزها، حالا توی پیام‌ها، توی جو کلی که حاکم به قدرت بود، که سری از این سوالات حس کردم باید در واقع پاسخ بدم. یه موضوعی پیش اومده بود، گفته بودن که آیا روشن ضمیری، مثلا اینکه ما بریم دنبال حقیقت جهان، اصلا من خیلی رابطه من با کلمات خوب نیست، مثلا فلانی روشن ضمیره، مثلا فلانی به حقیقت آگاه شده، اصلا خیلی اگه واقعا مجبور نبودن بعضی جاها هستن از عبارت خاصی هم استفاده میکنم. اما برای که از اینه که بگذریم، گفته بودن آیا این الزاما باعث مثلا رشد مالی ما هم میشه، مثلا ما پولدار شیم، مثلا آیا ما در واقع به آگاهی برسیم، مثلا زندگی مادی، رابطه عشقیمون هم مثلا بهتر میشه یا نمیشه. و خیلی خوب به این سوال خیلی جالب دقت کنید، چون برای این سوال حالا ممکنه شما افراد مختلفی رو شنیده باشید که نظرات مختلفی دارن. مثلا یه عده‌ای ممکنه بگن نه اصلا هیچ ربطی نداره، شما زندگی معنویت بهتر شه، الزاما قرار نیست ثروتمند شی، قرار نیست مثلا زندگی مادیت و حتی جسمت یا هر چیز دیگه‌ای بهتر شه. هستن افرادی که حالا من حتی نمیگم اساتیدی الزاما، حالا همه ما یه سری فرد هستیم، نظرات مختلفی داریم، آدمای مختلف هم دیدگاه مختلفی دارن درباره این قضیه. میخوام اینو بهتون بگم که ببینید، این سوال اول از همه سوال غلطی. به نظرم کسی که این سوال براش ایجاد شده هنوز اصلا آماده این نیست که وارد معنویت بشه. یعنی معنویت کلمه زیادیه براش که بیاد بگه من میخوام برم تو معنویت، ولی میخوام ببینم که، یعنی طرف بگه من میخوام بدونم حقیقت جهان چیه، ولی میخوام بدونم پولم هم زیاد میشه یا نه. مثلا به نظرم زوده برای چنین آدمی که اصلا بخواد بیاد توی معنویت و اینها. میدونید مثل چی مونه؟ مثل کسی مونه که مثلا بیاد سوال کنه که آقا مثلا فرض کنید یه خانومی هست که توی رابطه عشقیه، بعد بیاد سوال کنه که مثلا همسر من داره خیانت میکنه به من یا نه. خب و این که داره خیانت میکنه یا نه رو فرض کنید از دوست مثلا همسرش میپرسه، میگه آیا همسر من داره به من خیانت میکنه؟ اگه میدونی به من بگو. خب حالا موضوع اینه، دونستن این سوال. میدونید طرف ممکنه این سوالو بپرسه، بعد بگی خب من اینو بدونم الان زندگیم بهتر میشه، مثلا آیا مثلا ثروتمند، آیا رابطه عشقیم بهتر میشه با دونستن این پاسخ این سوال. ببین مسئله اینجاست که حقیقت اصلا یه چیز دیگه است. اون خانومی که مثلا این سوال رو داره، مثلا میخواد حقیقت بدونه که آیا همسرش داره بهش خیانت میکنه یا نه، خب این حقیقته. شما و اگه واقعا دنبال حقیقتی، دیگه نباید به این فکر کنی که آیا دونستنش به من سودی هم داره یا نه. نه، ممکنه یه روزایی یه شبایی چند ماه اصلا به همت بریزه، وقتی بفهمی همسرت بهت خیانت کرده ممکنه نابودت کنه، ممکنه اصلا حالتو بگیره، ولی حقیقت با هیچی قابل تعویض و قابل قیاس نیست. شما میخوای حقیقت رو بدونی یا دنبال اینی که ببینی مثلا دونستن این آیا شما رو خوش میکنه، دلخوشت میکنه الزاما یا نه؟ نه، وقتی ما دنبال حقیقتیم واقعا باید به جای رسیده باشیم که خودمون بخوایم با حقیقت مواجه شیم، وگرنه چه واسه دونستن کلی از این حقایق اصلا حال خودمون رو بگیره. خب آیا میخواید حقیقت رو بدونید یا نه فقط زورکی یه دروغی بهتون بگن حالتون خوش باشه؟ خب بنابراین 100% شما با کار کردن توی این فضای معنوی و اینها خوب دقت کنید. من نگفتم که روی خودتون کار کنید، روی مهارت‌های ذهنیتون و عاداتتون رو. قطعا شما اگه رو عاداتتون کار کنید، روی ذهنتون NLP یاد بگیرید، هزار تکنیک از این تکنیک‌های ذهنی یاد بگیرید، کلی چیز بهتر میشه توی عاداتتون، توی زندگیتون. اما کسی که میگه من میخوام برم سراغ معنویت، فقط به من بگو پولم توش هست یا نه، فقط به من بگو آیا ثروتم جذب زندگی میشه یا نه، من میخوام به اون آدم بگم که شما اول از همه به نظرم زود وارد معنویت شی. وقتی که داری به همه چی به شکل بیزنس نگاه میکنی، به شکل منافع مالیشو داری نگاه میکنی. ما وقتی دنبال حقیقت میفتیم معمولا زمانی این کارو میکنیم که واقعا میخوایم بدونیم آقا حقیقت این جهان چیه، حقیقت وجود من چیه، من کیم.
حالا بعد بیایم بگیم که مثلا خب اینو میخوام بدونم، فقط به من بگو سودش کجاست. این دیگه به نظرم زوده اصلا چنین فردی بخواد وارد فضاهای معنویت و دنبال حقیقت افتادن و اینها بخواد باشه، زوده برای چنین آدمی. این یه نکته. اما جدا از اینها 100% شما اگه بیافتید توی فضای رشد معنویتون، رشد درونیتون، 100% و قطعاً همه زندگیتون قشنگتر میشه. اما از یاد نبرید شاید اصلا حقایقی هست که تلخه. به فرض مثلا میگم شاید مثلا حقایق توی زندگی شما هست که اصلا تلخه. آیا نمیخواید باش مواجه شید؟ یعنی فقط میخواید این خوشیه باشه، یا نه به حقیقت ارزش بیشتری قائلید؟ به نظرم واقعا هر کسی که دنبال معنویاته باید اون حقیقته براش مهمتر باشه تا اون دلخوشیه، تا اون مثلا قصه شیرین شنیدنه. و اگه اینطور نیست به نظرم سراغ معنویت نرید. مثلا طرف میگه که من میخوام برم سراغ معنویت تا ثروتمند شم. واقعا چه کار بیخودی. شما برو 4 تا دوره ثروت و بورس و سهام و معامله و نمیدونم ارزهای دیجیتال و تحلیل تکنیکال فاندامنتال، برو اینا رو بگذارن اگه دنبال پولی فقط، اگه فقط اولویت پول است. و معنویت خیلی کارا برای زندگیتون میکنه، اما ممکنه اصلا یه جاهایی تلخی تجربه کنید، یه جاهایی اصلا اذیت شید، آرامشتون گرفته بشه. مثال میزنم چرا؟ چون دارید از دروغای زندگیتون بیدار میشید، دارید میرید به سمت حقیقت که یه آرامش ابدیه، که یه آسایش خیلی متفاوت با جهان فیزیکیه. یعنی شاید من همین الان دارم یه منظری از ماشینا رو میبینم، همینجوری دارن میرن، همه تو عجلن و بدو نمیدونم پول درا رو، همه دارن فقط درگیر کارن. خب شما اگه میخواید توی این زندگیه مثلا یه آدم نمیدونم شاید موفق و پیروز و ثروتمند بشی، برو دنبال چارچوب منطقی این. بعدم یه روز میری هیچی نمیفهمی که این زندگی چی بوده. ولی قطعا معنویت میتونه زندگی شما رو از نظر مادی و از 1000 نظر بهتر کنه، وگرنه حتی معنویت غلطیه. اما تذکرم فقط برای این بود که معنویت رو اشتباه یهو نگیرید، که مثلا اگه دنبال چیز دیگه ای هستید برید دوره های مخصوص خودش رو مثلا دنبال کنید و پیگیر باشید. چون معنویت داستان حقیقت وجود ما و حقیقت هستیه. اصلا به نظرم هیچ کس نباید بیاد توی این وادی، توی این زمینه ها، در حالی که مثلا هدف دیگه ای داره الزاماً. اصلا جالب نیست.